نمیشه. اما من اونو حفظ بودی. اما امروز خفنگان گرفتم. چرا گرفتی؟ چرا گرفتی؟ چون اون روز به من زنجی زدن. زنجی که میگویم نه اون زنجی که به آهم میزنه ها. آخه بدبختی به نوا بسازه. اون زنجی که به من نمیزننده چی؟ من که خیس نمیشه و گوشم میمانه. بدبخت. اون یکی زنج. اول از اون من فکر کردم که زنجی تفریح. رفتم برای خودم تفریح، ولی اون زنجی هم نبوده. اون یکی زنجی که میزنی فرار میکنه هم نبوده. اصلا زهلم گت میشه بسیجی. تو تکار داره چی به من چی زدنده؟ حتما حق من بودی چی زدن. تو چرا بحث عوض میکنه؟ از اول چشمم خفه شو. کسی با تو زر نزد. بدبختی بنوا. آخه من طوری پرورده تو دست من همانی که از من میپرسیدی چطوری میشه چی؟ من یک برادر دارم، اما خواهرهایم 2 تا برادر دارن. بدبختی بنوا. تو شعورت نمیرسی چی؟ ممکنه اون برادر رفته باشه سربازلخواه، چیزی رفته باشه. الان کجا بوده؟ خلاصه کجا میزدی صحبت؟ میگفتند چی؟ اون روز زنجی زده. چی گفتند چی؟ مقامزما افتاده. üzügoylu فارسیش چه؟ دنبرو افتاده. من نیاران شدم که مثل امام ارتحال در گرفته باشه. نخصوصا این که یادم افتاد. کجا افتاد؟ اونش دیگه به تو مربوط نیست. بس هیچی چی به مسائل خصوصی نماینده مقامزما وارد کرده. خلاصه یادم افتاد که به اون روز که زنج زدند گفتند که امام مرده زود بیا تهران. گفتم دروغ میگید، یک خبری شده شما به من نمیخواهید بگویید. گفتند خبر امام مرده دیگه. خلاصه من گفتم که امکان نداره چون که سابقه نداشته شه. خلاصه من بردند تهران. توی اون ساختمان چه؟ هتل. رفتیم هتل. صبح رفتیم صبحانه میخوری. دیدیم نوشته از ساعت 5 تا 11 صبحانه. از ساعت 11 تا 5 عصر نهار. از 5 عصر تا 12 شب شام سیرو می شود. پس من کی وقت میکنم بروم مرقد امام؟ من توطئه کرده که مرقد نروم. دستشم بشکند از زانو. خلاصه مرقد نرفتم، برگشت مرنبیا. اما چه میگفتی؟ صحبت میزده از آنچه مقامزما افتاده بوده اوزگویله. میگفتند که درد میکنه. گفتم چه گرفتی؟ گفتند که ویلپنز گرفتی. ویلپنز چی؟ ویلپنز خیلی بد چیز، از ارتحال هم بدتره، هم درد داره هم میسوزان. گفتم پس امام راحت شد که با همان ارتحال خودش مرد، دیگر ویلپنز نگرفت. اگر گفتند که از ویلپنز صحبت نکن، اونی که من این روز خفنگان گرفتی صحبت صحبت نمیزنم. اگر اون نبوده که من اصلا صحبت میزدم از اقتدار پلیس 110 که اول تابستان فصل پلیس شروع میشه که همونه زیر نظر داره از همان تلفن. اونان تلفن داره. من خودم یک بار زنگ زدم به 110 گفتم که من سوار ماشینم که شدم، دیدم که فرمان دزدیدنده، چیلاج دزدیدنده، ترمز، دندن، آینانه، همه چیز بردنده. اون از اون برای تلفن گفت آقای ملا حسن شماه؟ گفتم گفته که تو صندلی عقب نشستی، برو جلو بنشین پیدا میشه. دیدی اقتدار داره چقدر؟ اما چه؟ من امروز زهلم جتمیش اصلا خفنگان گرفتی به خاطر اون ویلپنز. صحبت نمیزنم.